آقا سلام، چه خبر؟ اینجا روز شنبه است. من بیدار شدم، میخوام رویزه رو آتیش کنم، بریم با حاجی صبحونه بخوریم. خورشو گاهیدم، ساعت 6 صبح بیدار شدم. معمولا 4:55. دیشب تا 1 بیدار بودم. تمام دستم گزگز میکرد با پشتم. این گلف خارکسته دیروز نزدیک 170-80 تا ضربه خیلی خوب داشتم بچه ها که چند تاش قشنگ تونستم بزنم تو وسط سوراخ. آره، ولی گرم نکرده بودم، بدنم درد گرفته. هیچ آدمی در دنیا اونجور کسبازی که صحبت میکنه و خطی لباس میپوشه نیست، همش فیلمه. آره داشتم، من میخواستم این کفش رو بپوشم ولی این کفش خراب میشه. این کفش خارکسته، میخوام سر کار برم. ولشون، پشیمون شده. بعد آخه این گرم کنه بالا وای میسه یه ذره، فهمیدی؟ این به درد نمیخوره. ولش کن، کسکشو بدم سر جاش. خورده یه چیز ساده تر بود. مادرتو من داییدم سر صبح تو کسکش بدر. خب یه چیزی بپوشم سر ساینه، یعنی والانس و کوسیانو. بچه ها خیلی تو ایمیل ها سوال داشتن، گفتن تو چرا همش روزا رو این مبل تلپ میکنی؟ این کلمه تلپ توی سوال ها بود، چون حاجی برگه این مبل حاجی بوده قبلا. حاجی برگه بایستن، حاجی سیده دیگه. گویستان من جد خودم رو آغشته کردم به این مبل، فهمیدی؟ گفت تو هر روز صبح که بیایی روی این مبل باشی گفت جدی میشی. گفتم حاجی جدی یعنی چی؟ گفت یعنی جد من پشت نگهدار توه، چون اینم سبز دیگه. حاجی خیلی شبا رو این آغشته کرده این چیزا رو. حاجی بد چیز ترسناکی ها. حاجی رو میبینم یاد میکس، اسمش نمیذارم تو اینستاگرام بگم، قد حاجی دیشب بدنسازی مسابقه شو نگاه کردم. من 20 سال تو ورزش بدنسازی هم، بیشتر 35 سالمه. 26 دی تولد منم، میشم 36 سال. آره دیگه، من مدرسه رو که ول کردم، سوم راهنمایی چند سالم بود؟ اول دبستان میشه 7 سال، دوم دبستان میشه 8، سوم 9، چهارم 11، پنجم 12، ششم. آره دیگه 20 سال، 14-15 سالگی رفتم ورزش. دیشب داشتم این مسابقه آقا هادی رو نگاه میکردم. داداش یه چیزم شما یادتون باشه، لانگفورده که خیلی خوب شده، از پشت وحشتناک از این خارکسته مچ پاش کسکش فیب بود تا در. ولی داداش یه چیزی هم من بگم، شما اگه مسابقه های این 2-3 سالی که هادی چوپان رو نگاه بکنی، فرداش که میاد اولش هم نه، یه 10 دقیقه که میگذره فیگور که میگیره، یعنی میتونه رقیباشی که بگیره چی، تماشاچی ها هم میتونه بگیره، داورا هم میگیره. من نمیدونم بدنش یهو چی میشه، زیاد فیگور میگیره. فرداش الان میخوره دیگه، الان قشنگ خوب میخوره، بار میگیره. فرداش اولش نه، هادی چوپان فردا که اومد، یعنی امروز که اومد داره فیگور میگیره، 10 دقیقه بعد فیگور گیری نگاه کنین چه شکلی میشه. آره اونقدر لانگسفورد قشنگ بود، از جلو که اصلا قشنگ نیست، اصلا صفر.
آره از بغل که به هادی چوپان باخت، از جلو که به هادی چوپان باخت، دیگه پشت بازوش بد نبود، بغل تو شکم و پا که اصلا هیچی، اصلا پاش جلو هادی چوپان میدونی که فراموش کنین. دوربین این ور میگیره، شما فکر میکنین این روی پاش از بغل میبینین فکر میکنین خیلی خفنه، تو عکس نگاه بکنین اصلا جلو هادی چوپان پا نداره. من تعصبی صحبت نمیکنم، من حقیقت رو دارم میگم. با 3-4 امتیاز بیشتر هادی چوپان اینو میبره. آره میگم تازه شو هادی چوپان در از امروزه، معمولا مقدماتیاش 100% نمیذاره، ولی امروز خواهر صاحب بچه رو میگاد ای مثل المپیا کیرم تو کس نند با اون نورپردازی کیرید خار کسه. ما دیشب فکر کردیم اکس خوردیم، کسکش هی قرمز سبز مادر جنده مگه کلاب کسکش. آقای مثل المپیا ای دراز بیقواره کشل بیخاصیت کسکش، $1,000,000 پول الکی خرج میکنیم همه رو جمع کردی کسکشون. من و حاجی خودمون باید بذاریم بیشتر، هم هادی چوپان هم اول کنیم بگیم آقا تو برو بشینیم بغل بقیه بیم برای دوم سوم مسابقه بدیم. انقدر دیروز این نور پشت صفحه بود میزد، یعنی باورت نمیشه، من دیگه بعد 2-3 دقیقه چشمو میبستم، انقدر این فلش میزد، سبز قرمز آبی، بابا کسکش. بیننده خارکسه بلا نسبت، بیننده منظورم با خودم بود، این بیننده داره تو خونه نگاه میکنه، کسکش تو نور اتلیت رو گذاشت، بدنساز رو گذاشتی وسط، ما رو گذاشتی این ور، دوربین رو گذاشتی اون ور، خارکسه بعد نور میزنی فلش تو چش، خار صاحب چش گاهیدی. من لحظه دیشب نزدیک بود بلند شدم یه اکس بندازم بالا. هادی چوپان اول داشت 100 به نظر من میگم، من در حد خودم میگم، به نظر من با 4-5 امتیاز بیشتر درکو گوزگوزو میکنه، گوزگوزو. آره من تعصب اینا الکی صحبت نمیکنم. یارو با وزنه که تو 212 پوند بوده اومده ساندور یه بار گرفته، فهمیدی چوری شد. آره دیگه بهترین کاندیشن رو به نظر من عادی آورده، بهترین پشت و لانگسورد آورده، دریک لانگسورد. پشتش به خاطر زیر بغلاش از پایین هم نیست. هادی چوپان زیر بغلش بلنده، لانگسورد زیر بغلش کوتاست، برای همین زیر بغل میگیره. اونجوری میبینید اینجوری تو چش داورا زیر بغلای بلند دوست دارم، من خودم داور بودم دیگه. خیلی گیر دادن سر همین مثل المپیا بیا داوری کن، گفتم بابا رو به من گفتن که چرا نمیای داوری بکنی، به خاطر اینکه مثلا چون یه ایرانی‌ها اونجا هستن اینا. گفتم نه، من اگه بخوام با داوری بکنم با سرداور ما بیاد. گفت سرداور شما کیه؟ گفتم حاجی. گفت حاجی که نمیتونه بیاد، اسمش حاجیه، ایران و آمریکا درگیرن، اینم اسمش حاجی گذاشتین، اسمش نمیتونی عوض بکنی بذاری اسمشو مثلا بابی. گفتم نه حاجی قبول نمیکنه، بابی صداش بکنن، همون حاجی با صداش بکنن. گفت بس اگه تو نمیام منم نمیام دیگه. گفتم آره پس من مسابقه نمیدم. آره اینجوری دیگه فعلا. امیدواریم که قهرمان شه. بنده خدا خیلی زحمت کشید بابا، سخت بدنسازی خارشی گاییدم بابا، سخته، خیلی سخته. ما یه امشب رو نگاه میکنیم 10 دقیقه میاد بالا میره و دهن آدم با به نسبت گاییده میشه و اونو بخور اینو نخور، اینو بزن اونو نزن. خیلی ها به من گفتن که آیسان حالا که تو انقدر بچه فهمیده هستی خودت به درد چه ورزش حرفه‌ای میخوری؟ بچه ها دروغ چرا به شما بگم؟ من خیلی دوست دارم تو مسابقات کلفتی شرکت بکنم، چون از صبح بیدار میشم خواهرش گاهیدم فقط دارم میسابم و میشورم و بسم الله الرحمن الرحیم. یا جد حاجی تمام هورمون های منو خشک بکن. دعایی کردم، واو دعای هورمونی رو کردم. دعای هورمونی بچه ها شاید باورتون نشه، من سالی 1 بار دعای هورمونی میکنم. یه کلام بذارم آجی اعصابم خرابه. چه اتاقی دارم جان، اتاق سلطنتی. کلا بذاریم چی بذاریم؟
بچه ها پرسیده بودن برای تولد مژگان جون چه تیپی رو تهیه کردی. بچه ها میخوام کسرین تیپمو بزنم برای این تولد. خسته نشدید اینقدر صحبت کس و موس و برادر ولش کن دیگه. سیفون زده است. آره تمیز. در ببندیم مارپار میاد بیرون. جان تیپ شراشوبید زدم اومدم. خواهد دیگه خونه تمیزه و همه چی میزون. بچه ها خونه من خراب نکنین ها. دست نزنین خونه من ها. میدونین وسیله ها کجاست. آب اینجاست ور نرین. آب دیگه زیاد نمونده. آره حواستون باشه. شیرمرد داره میره برای خودش سر کار تهیه آذوقه بکنه. عاشق تو هم آیسی شیرمرد جان. آقا بچه ها پرسیده بودن که آیسی تو مگه بچه گوساله ای که وزن 2 کیلو تو 24 ساعت بالا پایین میشه؟ بچه ها من شبایی که شلاق پشت سرم زیاد میزنم میسازه به من یه هفتم به شما چرا بگم شبا دیدین با یه شم با شما خداحافظی کردم، یعنی دختر آوردم اینجا تا صبح داشتیم بکن داشتیم. انقدر حال میده دختر. آره این دوستای من منو دوست دارن. دخترها میان اینجا با هم غذا میخوریم، فیلم میبینیم، بعد حال میکنیم، همدیگر رو میخوریم، شلاق میزنیم همدیگر رو. برای همین منم غذای خوب میخورم، خوب میخورم، غذا میره بالا. Good morning, brother. How's it going? Did you work out today? Not today, man. It's off day, huh? Yeah, Saturday is my off day. What about you? You going? I'm about to go have breakfast with my cousin. You know Andrew, the guy is coming with me to work out. Oh yeah, that's your cousin? Okay, yeah, that's all right. my cousin, yeah. Okay, I wonder what y'all's relationship was. All right. We're all the time together. Oh, yeah, all right, yeah. brother. Have a blessed day, man. Be safe, brother. All right, you too. All right, man. ای خدا گفتم alright لبم گیر کرد. alright جان پول کار کرده است. بده بالا خارکوسار رو ببینیم بابا. فینیتو کوسیتو. بده بالا خارکوسار جان. خدایا شکرت. پسر آقای عباس هویدا اومد تو ماشین بشینه. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی با امید تو. ببینم این چی؟ ای بابا چتر چی میگه خارکوسه؟ پسر قدیر فکر میکردی چتر رویز داشته باشی؟ آخه پسر قدیر واقعا کیرم تو دهنت. آفرین جان. فانتوم پسر قدیر. دکمه رو بزنم اونا شما فکر کنین این الکیه درس. این دختره کثافت. میگم میشینی این کثافت بگید من پیک تیک دارم. اینا جان اینجا رو. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی با امیدش زن و بچه شیطون خار مادر شیطون تا شوهای 20 کیلومتر دور من گاهیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. بده بالا بینیم شیرکته رو جان. حرکات نمایشی رو نگاه کنیم. جان حرکت. تیپ خارکوسه. سرلشکر عباس زایدی خدا بیامرز باشه داره میره دنبال جنرال جهانبانی، جنرال چشماوی. برن اینجا برای تو ارتش برای خودشون زیر پل کارون و هواپیما رد بشن. شیرمرد جان. سلام آیسی جان. حاجی آیسی سرمایه داره مردو. چی خارکوسه؟ من خارکوسه چی سرمایه داره؟ من داداش متعلق به رفیقای خودم، متعلق به این مردمان. من شما رو ناموسن میگم مثلا فالوور نمیبینم، یه احساسی به شما پیدا کردم مثلا هر لحظه احتمال داره بزنم زیر گریه. حالا اینجا رو نها کنین. حالا اینو دیدی؟ این ماشین دیدی؟ اینو ولش کن جان. کار کرده پسر آجی پله برقی. آرش کو Saeed, how are you, brother? Morning. Andrew is here? See again? Andrew is here, Andrew? Not yet. Who's this car? Delivery. Can you move it, brother? The king of Houston is here. Bro, I'm a king of Iran, brother. Oh, and you are the best. Fucking best. Hey, let me... تعریف منو بکنه. You know this?
talk good about me. Tell me I'm the. میگه این آهنگ ایرانی رو گوش کن. You like it? Yeah. Let me see. No, let me see. I want to see who's that. حس میکنم پیش من باور قلب من اینه که تو تا آخرش ماه قشنگ میشم. کیه؟ من حفظم نمیدونم کیه. لحظه زندگی رو با تو همش سر میکنم. And you know, I have this music. هی تو که الان یادته بیا تو حال خراب من آتی کن. سعید کنکش. همینا برای آدم میمونن. اگر سوار این میشی send me this song. Good. I like it. Let me. میگم از بچگی آجی بالا پایین زیاد دیدم. Yeah, brother. پدر بزرگم خام بود. All the music in English. I have to understand. پدر بزرگم خام بود ولی قدیر همه چی رو فروخت و خورد. یعنی من خوردم، قدیر هیچی نخورد. همه رو برای من فروخت. چون مادر نداشتم میخواست احساس کمبود نکنم. بعد زنم نگرفت که نامادری بیاره موقع من کتک بزنه. من بچه بودم دیگه. بعد خار مادر زنه رو میگاییدم کتک میزد. گردنش میشکوندم بعداً بزرگ میشدم. بعد از بچگی سعی کرد قدیر آدمای ضعیفتر از خودشو یه جوری باهاشون برخورد بکنه جلوی من که من یاد بگیرم. منم داداشی الان سیبت بگم این که کسکش الان که آجی حاجی جون اومد اون ادامه اون صحبت رو بعدن یادم بندازیم براتون تعریف میکنم داستان مستضعفینو. اصلا من و حاجی جون من میگه من صدا کن حاجی جون من نگو حاجی جون. آقا حاجی جون من میگه نه مردم باید بدونن که تو چقدر منو دوست داری. سر صبح دوباره چی خوردی؟ سر صبح 2 تا دودولی خوردم. دودولی خوشمزه خوردم. ادب صفر. بدنسازی رو دیدی دیشب برات فرستادم. دیشب حرفای حاجی نگاه کردی زره؟ دیدی؟ خادشو پان اومد رو دیدی یا نه؟ حرفای حاجی دیدی؟ آره دیدی میگم تو تا آخر وایسادی نگاه کردی. ما اولش جان قدیر دیدی یا نه؟ میگم دیدم اولش. سر یه مسابقه حاجی پدرشو تو قبل 30 بار با تکون بده. قدیر رو تو ایران باید به لرزه بیاریم. حاجی بیچاره پدر آرش میدونی که پدر آرش تو سن 52 سال 3 سالگی فوت کرد. قدیم سنی نداشت که نه. ها؟ این که آقا بذار من یه به شما بگم دیگه اصلا مهر محبت عاطفه پدر اصلا یه بچه خارجی سرد بزنم تو کلش داماغش بشکنم ما رو. اصلا این یه ذره احساس عاطفه اصلا هیچ. فقط پول. ای خواهر پول گاهیدم من. میخواد چیکار؟ میگه ببینی میگه باز پول میخوام عاطفه بخرم. میگه عاطفه رو میخوام بخرم. حاجی یه نصیحت بکن حاجی برای سن. من الان این نصیحت دارم که گفت حاجی یک پند و اندرز میخوام به من بگی من به بچه‌ها بگم. الان چون همین حسابات عاطفه رو کردی آدمی که بخواد با احساسش بره نه با مغز خودش همیشه ته بن‌بسته. حالا هر کی بخواد اینا به جان قدیر من باور دارم این حرف آرشو. یعنی میگم آرشو که دیگه بفهمی دارم چقدر جدی میگم. این حرف آرشو با طلا باید نوشت. احساس خار آدمو میگاد. حالا آرش اینا رو نمیتونه. این کلمه رو که میگم بگو آرش بگو احساس خار آدمو میگاد. اوکی. این نگاه کن این وسط اینا این خونه اینجاست. ماهی $14,000 $15,000 خارشو گاییدم. آمریکایی هم دیگه. Good morning sir. All right,
آقا مخصوصا مال این دختر پسرهایی که توی ریلیشنشیپ میرین با احساس تصمیم نگیرین. خانوم، خواهر من، برادر من، رفیقاتون رو نفروشین. خانوم، رفیقاتون رو نفروشین سر این که پسره رو 2 روز شناختین یه 2 تا 3 تا از این ماشینا داره. فهمیدید چوری شد؟ اینا جفا نمیکنه. من احسان اسلامی اگر واقعا دنبال با یکی بودم باشم 3 تا ماشین میخوام چیکار کنم؟ من 3 تا ماشین میخرم. یعنی چی؟ یعنی 3 نفره میخوام. فهمیدی؟ این نصیحت من قشنگ بود آجی، نه؟ قشنگ بود دیگه. حرفای آجی حاجی معمولا قبل 12 اینجوری واو این روز جدیده است. فاک من آقا این عین ماشین منه ولی 23 پشتشو نگاه. واو آخ حالا چیزون اینا من میخوام کسی حالا ها عکسه بذاری چند فیلم بگیرم اینجا. آقا بیا ما اینجا، شما خود دوست دارین؟ برادر بیا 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 بیا. Thank you man, I appreciate you brother. Thank you. آقا اومدم اینجا صبحونه بخورم. یه دقیقه این ماشینا رو می‌بینی که ماشین باز هستین نگاه بکنین شما دوست دارین. چقدر قشنگی. لندروور داره دیگه. نه این همون قدیمیه. این ماشین من قدیمیشه، اون جی واگن جدیداست. این مال من اینه. مثلا این خیلی قشنگتر از مال منه. اینو نگاه کن چقدر قشنگه. واو این همین رویز جدیده است. همین رویز منه ولی 2023 رینگاش کیریه حاجی. رینگاش حال نکردم. من الان 400,000 نفر اینجا بودم باز فیلم میگرفتن. یکی ندونه نمیدونه ما خود ما رویز پیاده شدیم. فیلم میراد نواسا من اینه مامی. من تویوتا تاندراسون و این خیلی خوشگله. یه عکس ازش بگیرم داشته باشم. اینجا اصلا نمایشگاه همین صاحب هتل است. ماشین‌های خفن زیاد دارن. مکلارن و پکلارن و حالا دیگه حال ندارم اون بر برم دیگه. میبینی که همیناست دیگه. بنتلی و فلان. حالا اینا رو ولش کن. جان ماشین درباری رو نگاه کنیم اینجا پارکه. ماشین پسر قدیر شیرمرد. این ماشین برادر کار کرده پوله. خواست خوب به طور من بخوره شماره بدم. خواست کف شماره دادن دختر خوشگل میخوام. گاز بگیرم اینا. سمبولاس باید نیست. این از ایناست که باید شب میاد خونه بافور تریاک باید برش بیاری. من دختر میخوام جوون باشی که سرش با قرص مرس حل بشه داداش الکی. جان شیرمرد اومد تو هتل. حساب من How are you? ما رو 100% میرن این خارکوزه دزمازه. یه سری رویز اینا اونجاست میبینی؟ حساب برده خارکوزه گفتم بروسلی مرده که جان سنگ فرش مرمر داری که حال بکن مرمر رو. دستمالا رو باید بگیرم ببرم بدن. دستمالای خوبی داره. کلفته جان زایاتی باشه به سر قدیر. فقط میخواد چیز میز ببره حوله. اینجا شب باید اتاق بگیرم حوله‌های خوبی داره. این حاضرم $1000 بدم به جان قدیر یه شب بیام اینجا بخوابم 700-800 حوله‌های اینجا رو بگیرم ببرم. حوله‌های خوبی داره که با خانومی من بیام اینجا براش خرید بکنم. ولی الکی دارم فیلم میگیرم. پسر قدیر فکر میکردی یه روزی برای خود اینجا دور بزنی شیرمرد. آفرین پسر. اینجا خلوته. اینجا همین پشت هتل است میبینی؟ استخر و فلان اینا. KIC بیاد اینجا باید اینه جوجون بغل بیفته. من که موف کردم اله یه خونه اینجا میخرم چون من میرم به ولیز میخوام خونه استخدار بخرم دیگه. خب من خونه استخدار میخوام بخرم بعدن از این خونه هایی که با ربط شام صبح بیام و استخر و صبحونه کارگر فیلیپینی و فلان اینا.
بعد هیوستن که بخوام بیام با دخترای جوان آمریکایی میام دیگه، میخوام بیام اینجا هتل بمونم. این صحبت مثلا 3-4 سال دیگه است، فکراشو کردم. یعنی از الی که میخوام مثلا بیام 2-3 روز هیوستن اینجا به ملک پلکای خودم سر بزنم، یه جوجو بگیرم بیارم مثلا الی، یه جوجو وایت دختر آمریکایی مثلا 23-4 ساله، بیام اینجا مثلا با ناخونش پشت منو بکشه زیر آفتاب، اینجا مشروب بخوریم و اینا، بعد دور برگردیم الی خونه من. جان همه رویا. من صحبت رویا، این فقط صحبت پول است. صبح صحبت پول. بابا ول کن پولو، بابا خسته نشدی تو از پول؟ خسته نشدی؟ از 7 صبح صحبت پول. مگه یه انسان چقدر تبادل نظر داره که بتونه انسان‌های دیگر رو بخواد به چالش‌های برانگیزگی؟ و اگر من محمد هیچ کاری برای این نکنی، خطرناک آدمه محمد. ریده‌ای بیکنی آیی. آره یاد خواهدی الان یه صبونه بزنیم و آره من تلفن من بازه. آره دیگه. سلام برسید. از این شکرهای چیز نره دکسوزا بابا غد. آقا استوری صدا نداشت، پاک کردم. گفتم که این پیجی که گذاشتم پیج احسانه، همین احسان رفیقم که میاد پیشم همیشه، مال جنریشن. این مثل المپیای آقا هادی رو ما از اونجا نگاه میکنم، من از اونجا نگاه میکنم، چون کامنت مامنتاشو وا میکنه، این کسچر میگیم اونجا میخندیم، حال بامزه است. آره همینه، خواستم بگم که کامنت ها رو وا میکنه، من کسچر میگم، رفاقتی هم با هم حال میکنیم دیگه. من از پیج احسان نگاه میکنم، مثل المپیا رو، کسایی که اگه دوست دارم بدنسازی نگاه کنن. فدای من، فدای تو، فدای احسان. بادی جان. ساندویی آمد. آقا سلام خدمت رفقای عزیز، عرض به خدمت شما. من اومدم منزل، برنامه سر کار بودم. الان اون گرم بود، سویشرت رو در این پنج چه قشنگه، می‌بینی؟ گراز باشه آیسی. داریم برنامه ما عوض شد. ما تا الان سر کار بودیم، الان 2 بعد از ظهر. گفتیم با حاجارش که چون دوشنبه مهمون برامون میاد از دبی و سوئد و اینا، کل هفته با اوناییم. بعدش هم که میریم همون گفتم نیویورک UFC و اینا. الان با حاجی گفتم حاجی امروز شنبه است. گفت آره شنبه است. چطور آیسی جونم؟ گفتم حاجی بریم کازینو یه ذره بازی کنیم. گفت بریم. یه جایی هست 2 ساعته اینجا، هتل کازینو داره. تگزاس قمار آزاد نیست، کازینو یعنی اون بازی کردن کازینو نداره. یه استیت دیگه ازش میگن لوئیزیانا، 2 ساعته تگزاسه با ماشین. من و حاجی، بعد این آقا سامیار بچه قائمشهر از پیش ماست، همین که همکاری میکنه با ما. آقا سامیار از روزی که اومده داره کار میکنه. با حاجی گفتم حاجی سامیار هم ببریم. گفت ولی سامیار اومد نباید اونجا زیاد صحبت بکنه، اذیت بکنه ما رو. گفتم نه، من با سامیار صحبت میکنم که ما کودتاگرها رو اذیت نکنه. بعد به سامیار هم گفتم سامیار حاجی رو اذیت نکنی. گفت نه حاجی رو اذیت نمیکنم. سامیار هم میبریم. امشب دیگه یه رستوران باحال گرفت، بوک کردم اونجا. رستوران باحال میگم بوک کردم، بوک یعنی که رزرو کردم. بعد در خصوص موها که میگین چرا نزدی، دیگه زمستون که میشه من استایل عوض میکنم. دوشنبه وقت گرفتم، 2 رو سفید میکنم، بالا رو میذارم همون خط، ریشو با ماشین 2 میزنم، دیگه 1 نمیزنم. دیگه ساعت 5 میرسیم، میریم اتاق، لباس عوض میکنیم. امشب وایسی عرق خوری داره. ساعت 8:30 شبم رستوران گرفتیم و اینا. بعد 8:30 شروع میشه بازی‌های دکمه‌ای. هرچی بردم میره برای همونجا که باید بره، تو جیب خودم نمیره.
داداش دروغ هم بهتون نگم 2 تا 3 هزار دلار پول بیشتر نمیخوام با خودم ببرم، نمیخوام بیشتر بازی کنم. 2000 دلار حاجی میبره، 2000 دلار من. امشب رو میریم الان، فردا یک شنبه دوباره برمیگردیم هیوستن. حالا اونجا کلی ویدیو میذارم، گفتم به شما بگم اینو. آقا ما راه افتادیم، من و حاجی و آقا ابوالفضل و با سامیال پلنگ و حاجی آب باتری ریخت رو پیرن. آب باتری میگم ریخت رو پیرن. نفهمیدم چون؟ با تو چی دارم؟ تو تلفنم. من با تلفن گیرمون نیاد. آقا ما داریم میریم استارباکس کافی بگیریم و راه بیفتیم بریم دیگه. 2 ساعت و نیم دیگه میرسیم اونجا. وای کش نیاوردم، فکر کنم این از کم. آقا یه اتفاق خیلی نادری الان افتاد. نادر بود اون اتفاق. ما وسیله ها رو جمع کردیم، در راه رفتن به سمت لوئیزیانا بودیم، هتل هم گرفتیم اونجا، پول و مول همه هم دادیم. یهو گفتیم که آجی به نظر تو بهتر نیست که بریم خونه لیک هاوس، همون دریاچه داریم که قایق داریم اونجا. بودیم الکی 2 ساعت و نیم نریم 2 ساعت و نیم نیایم، ما که داریم 3-4-5 روز دیگه بریم مسافرت دوباره دیگه، الکی نریم اونجا. بیا بریم هم اونجا. آقا شامیار میخواد برای ما کتلت شمالی درست بکنه، میگه من یه کدبانو هم برای خودم میگه. هرگه سامیار حاجی هم که مسئول ماست، منم کباب میخوام درست کنم. بعد یه اتفاق به قول حاجی باقری افتاد. حاجی تو باقر تعریف کن. نه تو فردا میتونه من نگه داری، ولی چی دیره حل نمیکنه اینو. داریم میریم خرید کنیم بریم همون خونه لک. 4 بعد از ظهر دیگه 6 اینا ایشالله دیگه غذا حاضره. الکی برای چی بریم نفر 2000 دلار ببازیم؟ پول تو جیب ما هستی، کاری به ما نداره که. الان باید بریم اونجا پولو که میبازیم، من میدونم چی میشه دیگه. ولش کن، همینجا صحیح سالم میریم برمیگردیم خونه. بچه‌ها تبریک میگم، عالی شد. ای سامیار ای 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 ای. آقا الان تو اخبار دیدم که در استان همسایه ما، استان گیلان، توی کمپ ترک اعتیاد آتش سوزی شده. آره فکر کنم همینه، آتش سوزی ایران اینترنشنال زدن. آقا اگر خانواده خودتون رو دوست دارید اینا رو همون تو خونه ترک بدین. کم کجا بردین؟ کم بردن در قفل 100%. ما خودمون کل خاندان ما کمپی هن دیگه برادر. کم تازه باز شده بود، مد شده بود، ما فک فامیلامون رو میفرستادیم. درمه رو قفل میکنن که این بنده خدا نرن دیگه، زیر فشارن. خدا بیامرزه واقعا، حیف. بنده خدا رفتن اونجا سالم شدن، چه امیدی و چه آرزویی چی شد. خوار این زندگی رو گاهیدن. میگم حاجی من خودم نزدیکترین انسانهای دور و خورم رو 10 بار بردم کمپ، 50,000 بار رفتم تو کمپ اومدم، نه برای خودم ولی نزدیکا. یعنی میدونم چه مکافاتیه و چه سختیه فلان و اینا. یعنی میگم آدم درک میکنه یارو بنده خدا رفته خودش سالم شه، ما خودمون یه علف رو ترک کردیم، خلاص و خارمو گاییده شد، هنوز لشه و در به داغونیم. حاجی گفت آقا میگازیم، منم میگفتی تسلیت میخوام بگم، گفت دفعه بعد استوری گدی. میگم حاجی اتفاق بزرگی بود. میگم من دوباره میگم نزدیکترین آدمامو بردم کمپ آوردم، ولی الان اگه برگردم به عقب هیچ موقع کم نمیبرم. کم جای بدی نیست ولی جور در نمیاد، شخصیت‌های متفاوت اونجا پایین بالاست، جور در نمیاد. من خودم اگه برگردم به عقب هیچ وقت از کسی که باش حال کنم و دوست دارم کم نمیبرم، چونمو تنگ میکنم،
ترکش میدم. میگم شخصیت ها جور در نمیاد اونجا با هم دیگه، یه سری ها اینجوری یه سری اونجوری. آقا میخواستم به همه خانواده تسلیت بگم، واقعا خدا صبر بده به همه خانواده. اصلا حرفی نمیشه زد که تسکین این درد باشه. تنها چیزی که میشه گفت اینه که واقعا خدا بهتون صبر بده. خواستین یه مشکلی رو حل کنین ولی متاسفانه یه مشکلی اضافه شد. اونا که رفتن که اومدیم اینجا خرید سبزیجات با حاجی سامیار. بیا شیوید نهره اینجا حساب مامان جون. سامیار ببین این هگرانه دودولی وایسا. براوی حاجی براوی. آقا سامیار میگه من بخوام تو رو حل بدم. میگه من درشکی چی هم تصادف بکنیم من حاجی. چرا حاجی جون؟ حاجی اون فلفل دیومه بگیر حاجی. بریم آقا بریم، پدرمون در آوردی اینا چی داریم میگیری؟ جهان حاجی اخلاق از این ور بدن همیشه سر سه اخلاق داره تش شده. آمیار داره وسیله ها رو میذاره. صدای ماشین حاجی رو گوش کنید. الان صداش در میاد. جان ماشین حاجی جون اومد گیر بده الان. اوکی میخوام موتور ماشین حاجی رو بیارم پایین. موتور ماشین خودت نیار پایین و من موتور خودت میاری پایین. ماشین اصلا زدت بعد. این آهنگ من و حاجی بود. کنکون میرفتیم 2 تا نامزد برمی داشتیم جوونی. الان نه، الان که دیگه حاجی خودش رو متعهد میشه. یادت از حاجی؟ اینجا تازه یاد تو با بارمنه درگیر شده بودی؟ یارو بابا یارو کارت کشید، بعد دختر فرانسوی اومد گفت آندره گفتم آندره کیه؟ گفت آندره آقاسی تریزوره. حاجی با دختر دعوا شد. دختر فرانسوی بود، جاکلین، خواهرزاده جاکلین رودریگز نویسنده بود. بعد حاجی اون موقع تازه گریجویت شده بود از دانشگاه هاروارد تو سوئد. بعد آرش برگشت تعریف کن با دختره رو کله زدی. حاجی آقا دختره رو یه کله زد. یه خوبی که حاجی دارم واقعا باش حال میکنم، دختره رو کتک میزنه. این یعنی یکی از فردا تمام اکسپلورر حاجی یک شیاد هست که دختره رو حاجی ازالا خدا نکنه تو ایران بدن یه اتفاقی بیفته. اینا رو حاجی ترویج زد. آرش خودش داشت یه گوشه زندگیشو تو اروپا آمریکا میگرد. یک نفر نمیدونست این کجا میره کجا. میگه ترکیه رفتم، میگه خواهر گردنم گاییده شد، انقدر زمین رو نگاه کردم. آقا رسیدیم. اینجا خونه ماست. داریم میریم یه قدم قایق، چون دیدم که اینجا همین راه هست که داریم میرم یه قدم قایق. دیدم داشتم پلا میرفتم بالا، دیدم
سقف بازه. میخوام برم ببینم که سقف برای چی بازه. دوتا آخری هم جز اسگاه من حاجیه. تکیه ها. تو اومدی اینجا با ما نه؟ آره خودم اومدم. میخوای بری تو آقا ببار. کیفی بزنم اینجا؟ کیفو بگیر. شنا بلدی؟ سامی آقا بفرمایید. غیب ماش دهن مرا خواهر پشره گاهیدن. گوشت اون خالکسته شیرینه. اینه که نگاه کن گرفت انتو ان کرد. احتمالا مال منم ریدن توش چون سقف بازه. من نمیدونم سقف کدوم جاکشی وا کرده. بله مال ما که خودش انتو شت من چقدر بد شت. رید تو یه خوارتو گاهیدم. اینجا تابستونا ما اینجاییم. اون طبقه ماست اون آبیه. آره تابستونا ما همیشه beautiful sky. ای سامیار لبه دریا نشستی برای خودت داری یاد آمریکا رو میکنی. ای شیر مرده. این 100% کنگوشات سپاهی مپاهی. این قیافه سپاهی ها رو داره. این تحریش مشکوکی داره. این احتمالا همین روزاست من حاجی رو بگه شقه شقه کنه. حاجی رو شقه شقه میکنه هیچی بدن. آخه چه آرامشی داره. قایقران باشه این. آخه خدایا شکرت. حاجی داره ماست درست میکنه. استاد از این ماستای شمالیه بهش میگم برونی. این فلفل 10 سالشه دیگه نکن. این همش فلفله. اونم چیه اون؟ کوریاندر چی میشه؟ شیوی؟ نه سیلانتروه اون. آره؟ کوریاندر اما سیلانترو بگو یا نه؟ سیلانترو میشه گیشنیز بکنم. نه گشنیز داره. گیشنیز. سامیار هم داره سیر پوست میکنه. منم الان باید کباب رو خورد کنم. بزنید مثلا حاجی که آبجو نمیخوری. میخوری حاجی یا نه آبجو؟ چیرز. این ویو خونه هست بیرون. دوست داره که امشب اینجا اقامت داریم. تابستونا همیشه اینجاییم. منم الان باید برم برای کار. آقا کباب مسئولش من بودم گذاشتم. حاجی داره مثل المپیا نگاه میکنه. برنجم دیگه درست کردم دیگه. انقدر به من بچه ها گفتن. نه الان سریع میخواد بیاد بگه من درست کردم. بابا ول کن اگه بلد نیستی در رو وا کنید. چجوری شد؟ وای کوکب خانم چه کرده. ولی حاجی ماست درست میکنه به قرآن مجید. اصلا یعنی این ماست بخوری نبینه داره انگوش بغلش بزن که بقیه هم بتونم بخورن. اوه آرش آتیش شد. آقا سامیار هم در حال شامی پزن درنه. چای شما خالی. خوب شد چی هاجی پشمجون شد. آقا سامیار خیلی زحمت کشید هاجی. دمت گرم. حاجی باز رفته داره ریلز میلز نگاه میکنه برای خودش ریلکس کرده حاجی.
چه آجی جونی داریم با قرآن مجید. آجی به سامی ها رو فلک ببندیم. سامی آینا وای حاجی کبرا شد. واه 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 واه. سامی ها رو حاجی رو اذیت بکنید تو رو چیز میکنم، تو رو کارپیش میکنم تو رو.